آیا تمام جهان هستی فقط به خاطر انسان به وجود اومده؟ سن جهان هستی حدود 13.5 میلیارد ساله، در حالی که قدیمی ترین فسیل کشف شده از انسان حدود 3.5 میلیون سال قدمت داره. وسط کیهان 93 میلیارد سال نوریه، در حالی که انسان‌ها تونستن تنها 1 ثانیه نوری از زمین فاصله بگیرن. در جهان قابل مشاهده 2 تریلیون کهکشان وجود داره که هر کهکشان بیش از 100 تا 200 میلیارد ستاره داره و تعداد زیادی از این ستاره‌ها میزبان چندین سیاره‌اند. یعنی احتمالاً میلیون ها سیاره وجود داره که موجودات زنده دیگه‌ای هم میتونن در اونها امکان حیات داشته باشن. حالا جالبه بدونید ما با شامپانزه ها 99% تشابه ژنتیکی داریم. یعنی تمام تفاوت ژنتیکی ما با شامپانزه ها تنها 1%. حالا تصور کنید در کیهان موجودات فرازمینی وجود داشته باشن که تنها 1% از ما بهتر باشن. این یعنی حتی پیچیده ترین تکنولوژی های ما انسان ها هم واسهشون خنده داره.